سلام به همه دوستان عزیزم، امیدوارم هر کجا که هستید حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. تو این شب پاییزی اومدم به منطقه 10 تهران و میخوام اینجا رو بهتون معرفی کنم. امروز 1 دسامبر و ساعت حدود 6 عصره. اینجا محله رودکی و یا سلسبیل تهرانه که جزء محله های بسیار قدیمی تهران محسوب میشه. این محله جزء معدود محله هاییه که هنوز بافت سنتی و قدیمی خودش رو حفظ کرده. محله سلسبیل در گذشته باغ‌های سرسبز و زیبایی داشته و چشمه زلالی در اون جاری بوده. به همین دلیل اینجا رو سلسبیل نامگذاری کردن که به معنای بهشت هستش. اینجا تقاطع خیابون آذربایجان و خیابون رودکیه که این خیابون بیشتر بورس انواع پوشاک دست دومه که به پوشاک تاناکورا معروفه. یکی از ویژگی‌های این خیابون فروشگاه‌های پوشاک هستش که باعث شلوغی و تردد بیشتر این محله شده. از طرفی پوشاک قیمت خیلی خوبی هم دارن و برای خرید مناسب هستن. مراکز خرید خوبی مثل پاساژ رودکی، پاساژ نگین و پاساژ الماس هم تو این محله وجود دارن که میتونید به اونها مراجعه کنید. علاوه بر اینا این محله بازار روز و تره بار هم داره که خرید رو برای اهالی منطقه بسیار راحت تر کرده. دسترسی به محله سلسبیل و یا رودکی خیلی آسونه. این محله ایستگاه‌های اتوبوس زیادی داره و جدیداً ایستگاه مترو رودکی تو این خیابون افتتاح شده. ایستگاه مترو نواب صفوی و ایستگاه مترو توحید هم به این خیابون نزدیکه و فاصله کمی داره. مثل همیشه لینک آدرس گوگل مپ رو تو قسمت دیسکریپشن قرار میدم که بتونید به راحتی مسیریابی کنید.
علاوه بر ویژگی‌ها و امکانات خوبی که محله رودکی داره، قیمت مسکن هم مناسبه و با توجه به موقعیت مکانی منطقه دسترسی خوبی به مناطق دیگه تهران داره. به طور مثال برای خرید آپارتمان تو این محله میتونید تقریباً از متری 30 میلیون تومان تا 38 میلیون تومان آپارتمان رو خریداری کنید که به دلار اگه تبدیل بشه حدوداً از متری 790 دلار شروع میشه تا متری 1000 دلار. برای اجاره هم به طور مثال با 300 میلیون تومان پیش پرداخت و ماهیانه 3 میلیون و 500 تومان اجاره میشه یه آپارتمان 60 متری رو اجاره کرد که به دلار میشه تقریباً 7894 دلار پیش پرداخت و ماهیانه 92 دلار. البته خیلی از موارد مثل متراژ، داشتن پارکینگ اختصاصی و سایر امکانات روی قیمت تاثیر میذاره و قیمتایی که گفتم فقط به عنوان مثال و میانگین قیمت منطقه بود. دوستان عزیزم، اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً گزینه سابسکرایب رو لمس کنید و ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری بتونن با این محله آشنا بشن. تو قسمت کامنت ها هم نظرتون رو در مورد این محله و قیمت هایی که گفتم بنویسید تا با هم در ارتباط باشیم.
دوستان خوشحالم که مثل همیشه همراه من هستید و ویدیوها رو تماشا میکنید. تا امروز ویدیوهای زیادی رو باهاتون به اشتراک گذاشتم که امیدوارم از همه اونها لذت برده باشید و مثل همیشه ویدیوی بعدی رو از دست ندید. نزدیک 10 دقیقه